سلام علیکم برادر اخلاق. علیک سلام خواهر. حالت چطوره کوثر جان؟ خدا رو شکر عالیم. شما چطوری؟ الحمدلله منم خوبم. برات خبرهای خیلی خوبی دارم. بفرمایید. امروز رفتم خونه دوستم وجاهت و راجع به اون مسئله باهاش حرف زدم. برای فردا قرار گذاشتن بیان. چه خبر خوبی برادر جان. آره خودمم خیلی خوشحالم. فردا حواست باشه خوب ازشون پذیرایی کنی. انشالله که همه چیز خوب پیش بره. فکرشم نکنید، خداوند همیشه خوبی ما رو میخواد. خیلی خوب. فردا میبینمت خواهر. خدا نگهدارت باشه. خداحافظ. خدا رو شکر. بالاخره صنمم داره سر و سامون میگیره. فردا قراره بیان خواستگاری صنم. این اتفاق خوبیه. امیدوارم صنمو بپسندن. اینجوری همه چی جور میشه. میشینیم و عروسی کردنشو تماشا میکنیم. دیگه مجبور نیستم باش بجنگم. اون در آینده خودش تنبیه میشه. من باید فعلا قلب سعیدو به دست بیارم. درباره این مسئله چیزی به سعید نمیگم. فقط میرم بهش میگم که آماده هم صنمو ببخشم و دیگه لازم نیست با هم دعوا کنیم. برادر اخلاقت واقعا خوشحالم کرد. امروز تازه فهمیدم که برادر اخلاقت واقعا ما رو آدم حساب میکنه. بس کن دیگه تو هم. بگو ببینم، به صنم گفتی؟ نه که نگفتم. از وقتی برگشته خونه همش داره درس میخونه. بعدم میخواستم اول به تو بگم. میدونم. آره تو برو به خودشم خبر بده. برو دیگه، وگرنه برادر اخلاقت واقعا ناراحت میشه. بس کن دیگه. چقدر تو اذیت میکنی.